رضاشاه شهریور 1320 خورشیدی از قدرت کناره گرفت و به توصیه، شاید بهتر بشه گفت اجبار بریتانیا، به تبعید رفت. اون اول به هند و جزیره موریس رفت و بعد هم به شهر جوهانسبورگ تو آفریقای جنوبی منتقل شد. رضاشاه حدود 3 سال بعد، یعنی در تاریخ 4 مرداد سال 1323 تو جوهانسبورگ بر اثر حمله قلبی از دنیا میره. جسد رضاشاه رو بعد از مرگ مومیایی میکنن و به قاهره تو مصر میبرن و تو مسجد رفاعی این شهر به امانت میذارن. بالاخره در اردیبهشت 1329 پیکر مومیایی شده رضاخان از قاهره به تهران منتقل و تو آرامگاهی در شهر ری نزدیک حرم عبدالعظیم دفن میشه. اما 29 سال بعد و وقتی انقلاب اسلامی ایران به پیروزی رسیده بود، عده‌ای به سرکردگی صادق خلخالی به طرف مقبره هجوم میبرن و اون بنا رو ویران میکنن. تو این قسمت به این سوال جواب میدیم که چرا انقلابیون تندرو مقبره رضاشاه رو تخریب کردن. اردیبهشت سال 1329 تو دوره نخست وزیری رجب علی منصور قرار شد پیکر رضاشاه به ایران آورده بشه و هواپیمای حامل پیکر رضاشاه قبل از اومدن به ایران برای طواف در مکه از قاهره به طرف جده پرواز کرد. بالاخره 17 اردیبهشت همون سال پیکر رضاشاه به وسیله هواپیما و بعد با قطار مخصوص به تهران حمل شد و با تشریفات رسمی به شاه عبدالعظیم برده شد و تو آرامگاهی که از سال قبل ساختنش شروع و به تازگی به بهره برداری رسیده بود، در کنار آرامگاه عبدالعظیم دفن شد. آرامگاه رضاخان توسط محسن فروغی، قباد ظفر و علی اکبر صادق در سمت غرب حرم شاه عبدالعظیم طراحی شد و همونطور که گفتم سال 1329 به بهره برداری رسید. مساحت آرامگاه 9000 متر مربع و ارتفاعش 25 متر بود که 7 متر از ارتفاع گنبد حرم شاه عبدالعظیم کوتاه‌تر ساخته شده بود. دلیل این کوتاه‌تر بودن هم این بود که به نوعی احترام به معماری اسلامی گذاشته بشه و همینطور احترام مهمترین شخصیت مذهبی تهران قدیم رو نگه دارن. ساختمان 2 طبقه بود که طبقه بالا سالن ورودی و بازدید بود و تو طبقه پایینی سنگ قبر سیاه رنگی قرار داشت که آرامگاه رضاشاه اونجا بود و بالای سنگ قبر تاج پادشاهی طلایی نصب شده بود. بعد از پیروزی انقلاب اسلامی ایران در سال 1357 بین انقلابیون این بحث در گرفت که با مقبره رضاشاه چیکار کنن. یه گروه به سرکردگی بنی صدر میخواستن اون بنا حفظ و تبدیل به موزه بشه و یه گروه دیگه که حاکم شهر یعنی صادق خلخالی پیش قراولشون بود میخواستن که این آرامگاه رو از صفحه روزگار محو کنن. البته صادق خلخالی به این موضوع اشاره کرده بود که خواستش برای تخریب به پیروز شدن انقلاب ربطی نداشته و از همون سال ورود پیکر رضاشاه به ایران میخواسته بلایی سر جنازه شاه سابق ایران بیاره. اون تو گفتگویی با هفته‌نامه امید ایران گفته بود وقتی جنازه رضاخان را به ایران می آوردند ما بنزین تهیه کردیم که جنازه را آتش بزنیم ولی متاسفانه نشد. بعد از انقلاب اسلامی مسئولان رده بالای حکومتی تو ایران تصمیم گرفتن این کشور رو از هر چیزی که رنگ و بوی سلطنت میداد پاک کنن. سریع یا با یکم تأخیر اسم خیابونها رو عوض کردن، مجسمه میدونهایی که مربوط به خاندان سلطنتی بود رو پایین آوردن و شکستن. اسم تیم فوتبال رو عوض کردن و حتی اگه استانی پسوند شاه تو اسمش بود رو به اسم دیگه‌ای در آوردن. با این وضعیت مقبره رضاشاه که یکی از نمادهای حامیان سلسله پهلوی بود جزو اولین اهدافی بود که انقلابیون برای از بین بردنش اقدام به یه حرکت دسته جمعی کردند. صادق خلخالی اولین حاکم شرع دادگاه‌های انقلاب تو ایران که احکام اعدام جنجالی زیادی برای سران حکومت پهلوی صادر کرده، تو کتاب خاطراتش در صفحات 341 تا 351 درباره جزئیات این کار اینطور می‌نویسه: ما به دفتر امام رفتیم و طبق معمول از هر دری به سخن میان آمد و گفته شد زمان آن فرا رسیده است که مقبره پهلوی خراب شود. این ایام مصادف بود با ورود مجدد شاه به مصر.
سادات با پناه دادن به شاه می‌خواست او را در بازگشت به ایران کمک کند، ولی ما می‌خواستیم به او و یاران او نشان دهیم که دیگر در ایران هیچ گونه ریشه و پایه و خانه‌ای ندارد. یکی از انگیزه‌های ما در خراب کردن مقبره پهلوی همین بود و نیز می‌خواستیم طرفداران او در ایران که همچون ستون پنجم عمل می‌کردند به کلی مایوس شوند. ما آن روز به سپاه رفتیم و سرپرست سپاه امکانات لازم را در اختیار ما گذاشت. ما حدود 200 نفر با هم جمع شدیم و با بیل و کلنگ به طرف حضرت عبدالعظیم به راه افتادیم. من در صحن مطهر حضرت عبدالعظیم سخنرانی پرشوری ایراد کردم و گفتم دوره قرار گرفتن بناهای زشت و زیبا در کنار هم پس از انقلاب اسلامی ایران دیگر به پایان رسیده و مردم مسلمان ایران نمیتوانند در کنار مزار شهیدان به خون خفته و چهره‌های درخشان تاریخ اسلام مانند حضرت عبدالعظیم مقبره جنایتکارانی مانند رضاخان و ناصرالدین خان، ناصرالدین شاه قاجار و حسن علی منصور و دودمان پهلوی را تحمل نمایند. باید به هر وسیله‌ای که شده مقبره‌های سردمداران کفر و الحاد تخریب شود. مردم لحظه به لحظه تکبیر می‌گفتند و ابراز شادی می‌کردند. من حدود 3 ساعت برای مردم صحبت کردم و صحن حرم مملو از جمعیت شد. بر اساس این روایت امکانات اولیه که شامل بیل و کلنگ و بعداً بولدوزر و گریدر و دینامیت هم بهش اضافه شد رو عباس دوزدوزانی سرپرست وقت سپاه در اختیار اونها قرار داده بود. خلخالی تو کتاب خاطراتش اینطور ادامه میده: با صدور فرمان حرکت به سوی مقبره پهلوی مردم بسیج شدند. آنها در همان دقایق اولیه خیلی تلاش کردند، ولی در عمل مشاهده شد که مقبره به قدری محکم ساخته شده که هیچ بیل و کلنگی به آن کارگر نیست. البته مواد منفجره و سایر لوازم را هم تهیه کرده بودیم. از طرف سازمان رادیو و تلویزیون هم آمده بودند تا فیلمبرداری کنند. مردم ستم کشیده از دست این دودمان به ویژه سالخوردگان حضرت عبدالعظیم بی اندازه فعالیت می کردند. یکی سنگ ها را می شکست و دیگری پله ها را می کند و سومی به در و پنجره حمله می کرد و خلاصه هر کس کاری می کرد. سرانجام کار به گریدر و بلدوزر و جر ثقیل و وسایل قوی مکانیکی کشید. همونطور که گفتم ابوالحسن بنی صدر با این حرکت انقلابیون تندرو مخالف بود. اون زمان چند ماهی بود که ابوالحسن بنی صدر رئیس جمهور شده بود، اما اردیبهشت سال 59 مملکت نه نخست وزیر داشت و نه مجلس. دولت هم زیر نظر شورای انقلاب اداره میشد. با اینکه بنی صدر در ظاهر عنوان رئیس شورای انقلاب رو هم داشت، اما عملاً دستگاه اجرایی قوام و استقرار پیدا نکرده بود و قدرت دستگاه‌های دیگه بیشتر بود. خلخالی تو کتاب خاطراتش در مورد مخالفت بنی صدر و اقداماتش نوشته: ساعت حدود 4:30 بعد از ظهر بود که از طرف بنی صدر پیام آوردند مبنی بر این که از تخریب مقبره دست بردارید. من اعتنا نکردم، ولی کم کم کار جدی شد. سرپرست وزارت کشور نامه رسمی مرقوم و اعلام نمود که دستور از طرف شورای انقلاب و شخص آقای بنی صدر است و شما باید به هر نحو که شده دست از تخریب بردارید، وگرنه مجبوریم طبق مقررات با شما عمل کنیم، یعنی شما را توقیف میکنیم. من دیدم که دیگر جای تأمل نیست، لذا گفتم که به آقای بنی صدر بگویید هر چه میخواهد طبق مقررات انجام دهد و ما هم اینجا هستیم و تا مقبره را با خاک یکسان نکنیم از اینجا خارج نخواهیم شد. اطراف مقبره را گروه مسلح فدایان اسلام در محاصره داشتند و پاسداران هم مواظب اوضاع بودند. سرانجام شب فرا رسید، ولی ما نتوانستیم مقبره را بخوابانیم. اگرچه خسارت زیادی به آن زدیم و به صورت مخروبه درآوردیم. ساعت حدود 10 شب برای استراحت محل مقبره را ترک کردم. تو همون شب اول تخریب احمد خمینی فرزند روح الله خمینی بنیانگذار انقلاب اسلامی به آرامگاه رضا شاه اومد که خلخالی اون رو نشونه موافقت رهبر وقت ایران توصیف کرده. اختلاف خلخالی و بنی صدر برای تخریب یا حفظ آرامگاه تو روزهای بعد هم ادامه داشت. خلخالی تو خاطراتش نوشته: فردای آن روز روزنامه‌ها بیانات به اصطلاح شیوای ابوالحسن بنی صدر را درج کردند.
او در اجتماع خبرنگاران داخلی و خارجی و ایل و تبار خود مصاحبه‌ای ترتیب داده و ما را به خودکامگی متهم کرده بود، حالانکه ما رضایت خدا و رسول و ائمه اطهار و امام امت و بالاخره رضایت مردم ایران را در این کار در نظر داشتیم. مردم اصیل و آزاده ایران جنایت پهلوی را به خاطر می آوردند. مردم نمی خواستند مقبره پهلوی در کنار مزار شیعیان در حضرت عبدالعظیم قرار گیرد. این مقبره مایه دلخوشی و دلگرمی سلطنت طلبان و طرفداران حزب جمهوری خلق مسلمان بود. بنی سعد ظاهراً می گفت که باید این مقبره بماند تا به موزه جنایات رضاخان و محمد رضاخان تبدیل شود. آنها تظاهر می‌کردند که می‌خواهند از تمام دنیا مدارک و شواهدی جمع کنند. حتی آثاری از جنایات ژنرال پینوشه در شیلی علیه سالوادور آلنده و ژنرال موبوتو در زائیر و ژنرال امین در اوگاندا و وان تیو در ویتنام را در این موزه جمع‌آوری و به نمایش بگذارند و این موزه کتابی گویا از جنایات جنایتکاران باشد. ولی ما می‌گفتیم که این کارها عملی نخواهد شد و همه اینها بهانه است. اگر آنها می‌خواستند آثار جنایات پهلوی را در موزه‌ای جمع‌آوری کنند، موزه ایران باستان می‌توانست جای بهتر و بزرگتری برای این امر باشد. اما آقای بنی سعد نه تنها آثار جنایات پهلوی را جمع‌آوری نکرد، بلکه حتی آن را ننوشت. او جانیان درجه یک این دودمان را از ایران خارج کرد و وجوه نقدی آنها را به وسیله آقای نوبری دست نشانده خود برای آنها به خارج حواله نمود. خلخالی در ادامه خاطراتش جزئیات خراب کردن مقبره رو تعریف میکنه. ما فردای آن روز نیز مشغول به کار شدیم. البته این بار با دلگرمی بیشتری کار میکردیم. در بعضی از جراید درج شده بود که تخریب مقبره پهلوی به تأخیر افتاده و این مطلب را از قول بعضی از کمیته ها نوشته بودند. اما ما با جدیت مشغول تخریب شدیم و مردمی که برای زیارت حضرت عبدالعظیم می آمدند با شعارهای خود ما را تایید می کردند. تعداد بیشماری از مردم نیز از تهران برای کمک آمده و فریاد می زدند باید مقبره هرچه زودتر خراب شود. شاید شما ندانید که این مقبره را تا چه حد محکم ساخته بودند. ما آن را مسقال می کندیم و بلدوزر و گریدر و وسایل تخریب عادی بدان کارگر نبود. سرانجام ما مجبور شدیم که با دینامیت مقبره را به تدریج خراب کنیم. هر روز مهندسین و کارشناسان درجه یک به عنوان متخصص تخریب از کارخانه سیمان ری می آمدند و چه بگویم متجاوز از 20 روز طول کشید تا آن دکور شیطانی فرو ریخت و به طور کامل تخریب شد. پس از تخریب صدای هلهله و شادی از مردم بلند شد و شور و شعف به قدری بود که غیر قابل وصف است. ما در جواب آقای بنی سعد در روزنامه‌ها نوشتیم که این خودکامگی نیست، بلکه تبعیت از آرای ملت است و ملت ما را در این راه تایید می‌کنند. تخریب آرامگاه رضاشاه 20 روز طول می‌کشه و کسی هم نمیتونه جلوی خلخالی رو بگیره. اون تایید خمینی رو هم تو خاطراتش آورده و در این زمینه می‌نویسه بعداً هم امام امت در بیانات خود تخریب مقبره را تایید کرد و فرمود کار آقای خلخالی درست است. مقبره شیطانی رضاخان قطع نظر از اینکه جلوی دیدگاه بارگاه پرجلالت حضرت عبدالعظیم را گرفته بود و مردم نمی توانستند از راه دور آن را مشاهده کنند و سلام عرض نمایند و صرف نظر از اینکه جلوی خیابان کشی از طرف غرب شهر ری به طرف شرق و شمال شهر را گرفته بود، تخریب آن یک فایده روانی مهم داشت و آن این بود که دل طرفداران دین و اهل بیت عصمت و طهارت را شاد و لبریز از سرور کرد. شکر به درگاه خداوند که مردم با چشم خود دیدند مقبره سرسلسله دودمان پهلوی در حکومت اسلامی در هم می‌ریزد. من با چشم خود دیدم که در شب حمله به مقبره پهلوی در میان امواج خروشان مردم اصیل شهر ری و تهران فقط 2 نفر گریه می‌کردند. به ما می‌گفتند که چرا این مقبره را خراب می‌کنید؟ و بعداً معلوم شد که آنها جزو چند صد نفر پرسنلی بودند که با عناوین جاروکش و رفتگر و دربان و قاری قرآن و مأمور تشریفات و مفتش و جاسوس در آنجا کار می‌کردند و هر یک حقوق کلانی از بیت المال مسلمین دریافت می‌داشتند. با تخریب این مقبره روحیه خدایی در مردم زنده شد و برعکس در بین طرفداران سلطنت و دودمان پهلوی ایجاد یأس و نومیدی کرد. خلخالی اشاره میکنه که هر چقدر اون مصر بوده مقبره رو تخریب کنه، بنی صدر هم تمام تلاشش رو میکرد که جلوی کار اون رو بگیره.
خلخالی تو خاطراتش می‌نویسه بنی سعد دست بردار نبود و در هر فرصتی اینجا و آنجا پشت سر ما حرف میزد. او از همان اول میگفت که خلخالی قاتل است نه قاطع. اما امام امت خمینی کبیر بیان داشت که کارهای خلخالی در رابطه با تخریب مقبره پهلوی خیلی خوب و بجا بوده است. همین بیانات امام موجب شد که دهنها بسته شود و دیگر کسی در این باره پشت سر ما حرف نزند، وگرنه آنها به این آسانی دست از سر ما بر نمی داشتند. جالب یا عجیب اینه که صادق خلخالی تو نطق فاتحانه‌اش بعد از تخریب بنای یادبود پهلوی اول با هیجان به حاضرین خبر میده که مقصد بعدی ما مقبره ناصرالدین شاه قاجاره. کاری که با توجیه قبلی درباره اکتفا به بنای یادبود و نه قبر شخص سازگار نبود. البته قبلتر دوراندیشی شده بود و سنگ قبر استثنایی ناصرالدین شاه قاجار با مرمری ارزشمند و بی‌نظیر به خاطر حجاری فوق‌العاده پیکر و تراشیدن ماهرانی 22 بیت شعر رو به کاخ گلستان خلوت کریمخانی منتقل کرده بودند و دست خلخالی به اون نرسید. خلخالی حرفهای عجیبی هم در مورد اثر این کارش در سلامتی محمد رضا شاه پهلوی میزنه و میگه ما شنیدیم که شاه در قاهره پس از باخبر شدن از تخریب مقبره دیگر نتوانست روی پای خود بایستد و ناچار شدند او را یکسره به بیمارستان ببرند و سرطان او شروع به فعالیت کرد و سرانجام به همین مرض از دنیا رفت. ادعاهای عجیب خلخالی به همین مورد ختم نمیشه و در مورد پیکر مومیایی شده رضاشاه هم اینطور نوشته: هرچه قبر رضاخان را کندند حتی استخوان‌های او هم به دست نیامد. بعداً معلوم شد که شاه به هنگام فرار استخوان‌های پدرش را برداشته و با خود به قاهره برده است و حالا هم در یک جای امن در لس آنجلس نگهداری می شود. این استخوان‌ها در کنار جنازه فرزند اشرف آقای شفیق به امانت نگهداری می کنند تا به اصطلاح در یک فرصت مناسب در ایران دفن کنند. البته فرح پهلوی بعدها تو مصاحبه‌ای که با مستندسازان شبکه منوتو داشت این ادعا رو رد میکنه و میگه که پیکر رضاشاه از ایران خارج نشد. در تاریخ 2 اردیبهشت 1397 در جریان گودبرداری محل آرامگاه تخریب شده پیکری مومیایی کشف شد. بررسی نقشه ماهواره‌ای اینکه جسد متعلق به رضاشاه باشه رو محتمل ترین گزینه به حساب می آورد، اما این احتمال موافقین و مخالفینی داشت که هیچ وقت فرصتی براشون مهیا نشد ادعاشون رو ثابت کنند، چون جسد در اختیار کسی قرار نگرفت که آزمایشاتی روش انجام بشه. بالاخره هم 31 اردیبهشت 1397 حسن خلیل آبادی عضو شورای شهر تهران اعلام کرد مومیایی متعلق به رضاشاه بوده و دوباره تو همون محدوده دفن شده. با تمام این دلایلی که خلخالی تو کتاب خاطراتش میاره و حمایت‌هایی که ازش شد، مقبره رضاشاه تخریب شد. اما الان که سالها از اون روز میگذره دیگه شاید کمتر کسی به این اعتقاد داشته باشه که با تخریب یه بنا بشه شخصیتی تاریخی رو از ذهن مردم پاک کرد. به پایان این قسمت از قاب تاریخ رسیدیم. ویدیومون رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید تا از انتشار قسمت‌های جدید که به چراهای بیشتری از تاریخ معاصرمون جواب میدیم با خبر بشید. ممنون از همراهیتون. خدا نگهدار.